در روزگاران قدیم پادشاهی یک وزیر عاقل و زیرک داشت. یک روز پادشاه همراه با این وزیر قصد شکار آهو داشتند. به همین خاطر سوار بر اسب راهی دشت و بیابان شدند. وقتی رسیدند به سمت آهوی تیر پرتاب کردند، ولی از قضا از آنجا که آهو زرنگ و تیزتر بود، هرچه پادشاه و وزیرش تلاش کردند هیچ کدام از تیرها به آهو نخورد و فرار کرد. هرچه شاه و وزیرش به دنبال آهو رفتند اما فایده ای نداشت و آهو فرار کرد و ناپدید شد. به هر حال شاه و وزیر خسته و کوفته به مسیرشان ادامه دادند تا با یک روستای سرسبز و آباد مواجه شدند. این روستا درختای سرسبز و پرباری داشت، به طوری که تمام شاخه های درخت پر از میوه های رنگارنگ بود. بنابراین پادشاه و وزیرش کنار جوی آبی زیر درخت میوه‌ای نشستند تا کمی خستگی رفع کنند. از قضا اهالی ده از آمدن شاه و وزیرش با خبر شدند. به کدخدا خبر دادند و گفتند امروز ده ما میزبان شاه و وزیر شده است. کدخدا فوراً به اهالی ده دستورات لازم را داد، به طوری که در کمتر از 1 ساعت یکی از روستاییان برای شاه و وزیر غذا آورد، دیگری شربت آورد، آن یکی کباب و چند نفری هم ساز و دهل زنان به نزد آنان رفتند و به خوبی و محترمانه پذیرایی کردند. با اینکه شاه و وزیر به خاطر از دست دادن آهو ناراحت و خسته بودند، اما با دیدن این همه پذیرایی و سرسبزی و آدم‌های مهربان خوشحال شدند و شکار را فراموش کردند. شاه و وزیر بعد از آنکه حسابی خستگیشان درآمد بلند شدند و از روستا دیدن کردند. شاه به وزیرش گفت فکر نمی‌کردم وسط این بیابان روستایی به این آبادی خوش آب و هوایی وجود داشته باشد. وزیر گفت بدون شک این ده کدخدای خوبی دارد و مردمش هم قانون مدار هستند. شاه گفت رعایت قانون و کدخدای خوب با سرسبزی و آبادانی روستا چه ارتباطی دارد؟ وزیر گفت 1 سال به من فرصت بدهید تا در عمل جواب شما را بدهم. شاه قبول کرد. وزیر رو کرد به اهالی و گفت شاه از دیدن روستای آباد و پربرکت شما خیلی خوشحال شده است. فکر میکنم هر یک از شما اهالی این روستا آدم‌های با فهم و شعوری هستید. به همین خاطر شاه دستور داد این روستا نیازی به کدخدا ندارد و مردم خودشان میتوانند روستا را بچرخانند. در حقیقت از امروز به بعد همه شما کدخدایید. اهالی روستا از اینکه این همه مورد توجه شاه و وزیر قرار گرفته بودند خوشحال شدند. شاه و وزیر وسایلشان را جمع کردند و سوار اسب‌ها شدند و به طرف کاخ برگشتند. آن شب در روستا همه خوشحال بودند. فردای آن روز کدخدا طبق عادت مسئول آبیاری را صدا کرد و گفت برنامه تقسیم آب را بیاور، ببینم امروز آب رودخانه باید به کدام یک از باغ اهالی روستا برود. میراب لبخندی زد و گفت من دیگر مسئول آبیاری نیستم، همانطوری که شاه دستور داده خودم برای خودم یک کدخدا هستم، دیگر کاری با قانون و برنامه های شما ندارم. آبیار دستیارش را صدا کرد و گفت آهای پسر، سری بیل و کلنگ را بردار و آب رودخانه را به طرف باغ خودم بفرست. دستیار میراب هم لبخندی زد و گفت از امروز من خودم کدخدا هستم و میدانم که چه کاری باید بکنم، نیاز هم به برنامه و دستور شما ندارم. به هر حال از آن روز به بعد آسیابان هم کارش را رها کرد و گفت من آسیابان نیستم، کدخدا هستم. نانوا در دکان نانوایی را باز نکرد و گفت من کدخدا هستم، دیگر نانوا نیستم. هیچ کس حاضر نشد طبق قانون و برنامه قبلی کارشان را پیش ببرد. هر کس فکر میکرد که خودش کدخداست، بقیه باید به دستورهای او گوش کنند، عمل کنند. به این ترتیب کارها اصلا پیش نمی رفت. آب رودخانه به هیچ باغی راه پیدا نکرد، همینطوری فقط هدر می رفت. هیچ کس حاضر نبود حرف دیگری را گوش کند.
هر کس به دیگری دستور میداد و هیچ دستوری هم اجرا نمیشد. اهالی ده با یکدیگر دعوایشان شد. همه اهالی ده فرمانده و کدخدا شده بودند. 1 سال به همین صورت پیش رفت. سال بعد شاه و وزیرش دوباره به طرف آن ده آباد راه افتادند. شاه میگفت مطمئن باش که هیچ اتفاقی در روستا نیفتاده. روستا همچنان سرسبز است. وزیرش هم میگفت کمی صبر داشته باشید تا جواب سوال شما را بدهم. وقتی آن دو به روستا رسیدند از تعجب شاخ درآوردند. هیچ اثری از آن روستای سرسبز و باغ‌های پر از میوه و آباد نبود. مردم روستا همه ضعیف و لاغر و کثیف شده بودند. نه حمامی حمامش را گرم می‌کرد، نه نانوایی تنورش را. شاه خیلی ناراحت شد. به وزیرش گفت چه بر سر این روستا آمده؟ چرا دیگر از آن همه شادی و آبادی و نعمت خبری نیست؟ وزیر گفت وقتی که همه کدخدا باشند ده ویران می شود. یعنی در جایی که هر کسی فکر می کند که خودش کدخداست و حرفش قانون است و نباید هیچ برنامه و قانونی را رعایت کند، همه چیز خراب می شود. وزیر اهالی روستا را جمع کرد و قصه را برای آنها گفت. بعد هم به همه دستور داد که مثل گذشته زیر نظر کدخدا به کار و فعالیت مشغول شوند. از آن روز به بعد هر وقت بخواهند اهمیت قانون و برنامه و رعایت قانون را گوشزد کنند، به این ضرب المثل که وقتی همه کدخدا باشند ده ویران می شود اشاره می کنند. در زمانهای قدیم 2 برادر بودند. یکی از آنها به عقیده مردم قدمش سبک و مبارک بود، دیگری قدمش بد بود و سنگین. برادر خوش قدم هر جا که میرفت برای مردم خیر و خوشی پیش می آورد و برعکس آن دیگری هر جا قدم می گذاشت یا دعوا راه می افتاد یا اتفاق بدی برای کسی پیش می آمد. خوب یا بد روزگار گذشت تا اینکه زمان عروسی برادر خوشقدم فرا رسید. نزدیکان آنها از مرد بدقدم خواستند شهر را ترک کند و چند روز از آنجا دور باشد تا عروسی به خیر و خوشی تمام شود. مرد بیچاره به خاطر خیر و خوشی برادرش هم که شده بود قبول کرد و به یک آبادی دور رفت. وقتی به آبادی رسید بسیار گرسنه بود. به دکان قصابی رفت تا گوش بخرد و برای خود غذایی بپزد. اما تا پای او به دکان رسید دعوای سختی میان قصاب و یکی از مشتریها در گرفت. مرد از آنجا به دکان نانوایی رفت تا نان بخرد، اما آنجا هم میان نانوا و عده‌ای از مردم چنان دعوایی در گرفت که همه به جان هم افتادند و چنان قلقله‌ای به پا شد که نگو نپرس. مرد بدقدم سکه‌ای در ترازوی نانوا گذاشت و نانی را برداشت و رفت تا در گوشه‌ای رفع گرسنگی کند. بعد به دکان سبزی فروشی رفت تا قدر سبزی بخرد. اما در همین موقع مردی با مقداری سبزی به مغازه آمد و گله کرد که چرا سبزی فروش سبزی بدی را به قیمت گران به فرزندش داده است. بحث میان آن دو بالا گرفت و به زد و خورد کشید. مرد بدقدم پولی در ترازوی سبزی فروش گذاشت و همان سبزی ها را برداشت و به سرعت از مغازه بیرون رفت. او رفت تا سرانجام به کنار چشمه‌ای رسید. آنجا غذا و آب خورد و استراحت کرد. سپس برخاست تا به راهش ادامه دهد. ناگهان چشمش به گلهای زیبای خودرو افتاد. به یاد برادرش و عروسی او دسته‌ای گل چید. از قضای روزگار آن چشمه از درون حیاتی می‌گذشت که عروسی برادر مرد در آنجا برقرار بود. مرد با خود گفت خوب است حالا که دسترسی به مجلس عروسی و برادرم ندارم تا به او تبریک بگویم، دسته گلی به آب بیاندازم تا آب روانان را به خانه و برای برادرم ببرد. مرد با این فکر دسته گلی را که چیده بود به آب انداخت و جریان آب دسته گل را به حیاط خانه محل عروسی برد. در آنجا چند کودک که سرگرم بازی و جست و خیز بودند آن دسته گل را دیدند و از دیدن دسته گلی که روی آب بود خوشحال شدند. به دنبال آن دویدند. دختر بچه‌ای به امید آنکه صاحب دسته گل شود خود را به رود انداخت، اما در آب گیر کرد و
هر چه در اونان دست و پا زد نتوانست بیرون بیاید و خفه شد. با غرق شدن دخترک خانواده او و خانواده داماد ناراحت شدند و عروسی به عزا تبدیل شد. برادر بدقدم 10 روزی از خانه و خانواده دور بود. بعد از این مدت با خود گفت حتما دیگر بساط عروسی برچیده شد و مهمانها رفتند. با این حساب میتوانم برگردم، قطعا اشکالی پیش نخواهد آمد که بعد از این مدت من به خانه‌ام برگردم. او به خانه‌اش برگشت، مستقیم پیش پدر و برادرش رفت. اوضاع خانه به جایی که عروسی در آن بوده باشد شبیه نبود. به پدر و مادر و برادرش تبریک گفت، اما آنها جواب درست حسابی به او ندادند و پدر رو به پسر بدقدمش کرد و گفت اگر تو اینجا بودی میگفتم مرگ آن بچه بیچاره از بدقدمی توست، اما با اینکه تو نبودی بلای بزرگی به سرمان آمد. پسر بدقدم خواست حرف را عوض کند، رو کرد به بقیه و گفت من نبودم، اما دسته گلی به آب دادم تا برای داماد بیاورد. هنوز حرف او تمام نشده بود که پدرش مثل ترقه از جا پرید و منفجر شد. او به سمت همسرش داد زد و گفت بفرمایید همسر جان، پسر نازنین ما این دسته گل را به آب داده و همه ما را بیچاره کرده است. از آن زمان به بعد وقتی بخواهند از خرابکاری کسی حرف بزنند و از به هم ریختن کارهای دیگران سخن بگویند این مثل را به زمان میآورند که دسته گل به آب داده. در زمانهای بسیار قدیم خانواده‌ای زندگی می‌کردند که یک پسر داشتند. پدر و مادر این پسر به او خیلی اهمیت می‌دادند و او را دوست داشتند. یکی از غذاهای مورد علاقه این پسر نوجوان نیمرو بود. او یک روز هنگامی که به خانه می‌آمد به مادرش می‌گوید امروز هوس نیمرو کردم که میل کنم، برایم نیمرو درست می‌کنی؟ مادرش هم به او میگوید فرزندم همه تخم مرغ‌ها مصرف شده، باید صبر کنیم تا مرغمان دوباره تخم بگذارد. پسرک چند ساعتی منتظر ماند که مرغش تخم کند، اما از شانس بد او این اتفاق رخ نداد. با خود کمی فکر کرد و گفت بهتر است به خانه همسایه بروم و تعدادی از تخم مرغ‌های آنها را بردارم و به خانه برگردم. سپس به سمت خانه همسایه رفت و وارد حیاط خانه آنها شد. خیلی آهسته به سمت مرغ‌ها رفت و تعدادی تخم مرغ برداشت. فوراً به خانه خودشان برگشت. آن روز همسایه آنها در اتاق خود خوابیده بود و متوجه حضور پسرک نشد. او با چهره‌ای خندان و شاد به خانه برگشت و تخم مرغ‌ها را به مادرش داد و به او گفت که برایش نیمرو درست کند. مادرش تعجب کرد، به او گفت فرزندم از کجا این همه تخم مرغ تهیه کردی؟ تو که پول نداشتی؟ پسرش هم لبخندی به او زد و گفت من به خانه همسایه رفتم، بدون اینکه به آنها چیزی بگویم پاورچین به سمت لانه مرغ‌ها رفتم و این تخم مرغ‌ها را از آنجا برداشتم و خارج شدم. مادر به او گفت آیا تو مطمئنی کسی تو را ندیده است؟ پسرک هم با خیال راحت به مادرش گفت شما نگران نباشید، من کاملا مطمئنم هیچ کس رفت آمد من به خانه همسایه را ندید. سپس برای او نیمرو درست کرد و با محبت با پسرش رفتار کرد و گفت اشکالی ندارد، از این به بعد حواست باشد کسی تو را هنگام برداشتن تخم مرغ از خانه همسایه نبیند. اگه تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم کانال من رو سابسکرایب کنید، این ویدیو رو لایک کنید. بریم با هم به ادامه داستان گوش بدیم. از آن روز به بعد چند بار پسر نوجوان به خانه همسایه‌شان میرفت و بدون اطلاع به صاحب خانه تعدادی تخم مرغ بر می داشت و به خانه خودشان باز می گشت. مادرش هم هیچ گونه تندی با پسرش نمی کرد و با مهربانی به اون می گفت مراقب باش همسایه متوجه حضور تو در خانه اش نشود. سپس در کنار هم نیمرو میل می کردند تا اینکه سالها گذشت و پسرک دیگر بزرگ شده بود. در این سالها مرتب از همسایه هایشان دزدی می کرد. برخی از اموال دزدی را با دوستانش تقسیم می کرد، بعضی از آنها را به مادرش هدیه می داد. روزی پسر جوان که در کار دزدی مهارت پیدا کرده بود به مغازه‌ای رفت. همین که خواست از آنجا دزدی کند صاحب مغازه متوجه شد، او را گرفت و به شدت پسر جوان را کتک زد. مردم که از کنار مغازه رد می شدن
این اتفاق را دیدند و دستان پسر جوان را بستند و او را نزد قاضی بردند. هنگامی که پسر را پیش قاضی می بردند، صاحب مغازه به او گفت: آقای قاضی، این پسر را در حین دزدی دستگیر کردم که قصد دزدی از مغازه‌ام را داشت. او پیش از این هم از مغازه من دزدی کرده بود، اما من نتوانستم او را بگیرم و فرار میکرد. امروز که وارد مغازه من شد منتظر بودم تا او را در حال ارتکاب جرم بگیرم که خوشبختانه این اتفاق افتاد. مردمی هم که همراه صاحب مغازه نزد قاضی آمده بودند از دست پسر جوان شاکی شدند، زیرا از آنها هم دزدی کرده بود. به قاضی گفتند که این پسر اموال ما را هم به سرقت برده است، ولی متاسفانه ما هنگامی که خواستیم او را دستگیر کنیم فرار کرد. او را به شدت مجازات کنید تا درس عبرتی برای دیگران شود. پسر جوان با چشمی گریان قاضی التماس کرد و گفت: من گناهی ندارم و قصد دزدی نداشتم. اما التماس های او بیفایده بود و قاضی دستور داد تا با تبر انگشتان دست او را در وسط میدان شهر قطع کند. سپس طبق حکم قاضی او را به میدان شهر بردند. همه مردم جمع شدند و هنگامی که مأمور اجرای حکم خواست تا انگشتان پسر را قطع کند، او با صدای بلند فریاد زد که چند لحظه صبر کنید، اگر اجازه دهید میخواهم مادرم را ببینم. قاضی کمی فکر کرد و به یکی از مأموران فرمان داد تا به خانه پسر جوان بروند، مادرش را به اینجا بیاورند. بعد از اینکه مأموران مادر او را آوردند، به قاضی گفت: به جای انگشتان دست من، انگشتان دست مادرم را قطع کنید. او باعث و بانی تمامی این مشکلات است. اگر نخستین باری که از خانه همسایه‌مان تخم و مرغ برداشتم مرا کتک میزد و با مهربانی با من رفتار نمیکرد، من هیچ وقت به دزدی ادامه نمیدادم. او همیشه از دزدی‌های من باخبر بود، اما با روی خوش با من رفتار میکرد. من روز به روز بزرگ شدم و تقریبا از تمام خانه ها و مغازه های شهر دزدی کردم، اما دزد اصلی مادرم است که از پسرش یک دزد ساخت و تحویل جامعه داد. حرف های پسر جوان همه مردم شهر از جمله قاضی را منقلب کرد. اشک از چشمان مادرش سرازیر شد و به قاضی گفت: حق با پسرم است، مقصر اصلی من هستم. اگر همان روزی که پسرم از خانه همسایه تخم مرغ می‌دزدید من در مقابلش ایستاده بودم و با او برخورد می‌کردم، پسرم تبدیل به دزد نمی‌شد. قاضی که سخنان او را شنید تحت تاثیر قرار گرفت و دستور داد که دست‌های پسر جوان را باز کنید. او بیگناه است، به جای او مادرش را به زندان ببرید. از آن زمان تا کنون وقتی بخواهم بگویند اگر از اشتباهات ناچیزی کسی جلوگیری نشود او دچار اشتباهات و گناهان بزرگتری می شود، میگویند عاقبت تخم مرغ دزد شتر دزد می شود. چوپان ساده دل و فقیری بود که در این دنیا فقط 2 گوسفند داشت و در یک بیابان به تنهایی زندگی می کرد. او خیلی به شهر رفت و آمد نمی کرد، چون بیشتر از راه دوشیدن شیر و گوسفند و درست کردن لبنیات روزگارش را به سادگی می گذراند. فصل بهار مرد ساده دل قصد سفر به شهر را کرد. زمانی که به داخل شهر رسید در مغازه میوه فروشی چشمش به دانه های درشت و سیاه گیلاس افتاد. او تا آن روز نه گیلاس دیده بود و نه طعم آن را چشیده بود. کمی این پا آن پا کرد، خلاصه تصمیمش را گرفت و جلو رفت. با اندک پولی که از فروش ماست و پنیرش پس انداز کرده بود چندان گیلاس خرید و با اشتیاق میل کرد. در حین خوردن مدام با خودش میگفت: به به، عجب گیلاس آبدار و شیرین و خوشمزه‌ای. دفعه بعد که به شهر رفتم باز هم از این گیلاس میخرم و میخورم. به هر حال 3 ماه طول کشید تا این مرد ساده دل دوباره برای فروش لبنیات به شهر برود. به شهر که رسید لبنیات را فروخت، قند و چای و نیازهای دیگرش را خرید و مقداری از پولهایش را نگه داشت و مستقیم به سمت مغازه میوه فروشی رفت به قصد خریدن گیلاس. از بخت بد این مرد فصل گیلاس گذشته بود.
به همین خاطر میوه فروش آلو سیاه میفروخت. مرد ساده دل با خودش گفت ببین تو این مدتی که به شهر نیامدم گیلاس ها چقدر بزرگ شدند. او بقیه پولش را به میوه فروش داد و چند عدد آلو سیاه خرید و در وسط کوچه نشست و آلوها را با ذوق فراوان شروع به خوردن کرد. طعم آلو سیاه با طعم گیلاس خیلی متفاوت بود. به خوبی گیلاس نبود. به همین خاطر مرد ساده دل از مزه آلو سیاه خیلی خوشش نیامد. اما چون بابت آنها پول داده بود همه را یکی یکی خورد و با خودش گفت کاش همان وقتی که به این بزرگی نشده بودن یک بار دیگر به شهر می آمدم و گیلاس می خریدم و می خوردم. این بار وقتی مرد ساده دل به خانه برگشت دیگر فکر گیلاس را از ذهنش بیرون آورده بود. اما باز هم مدتی طول نکشید که زمان فروش لبنیات در شهر رسید. به همین خاطر بار و بندیلش را جمع کرد و برای فروش به شهر رفت. دیگر میل به خرید میوه نداشت، اما نمیتوانست از مقابل دکان میوه فروشی هم عبور نکند. او لبنیات را فروخت و آنچه را که میخواست تهیه کرد و با بقیه پولش از کنار میوه فروشی در حال رد شدن بود که میوه فروش مقدار زیادی بادمجان سیاه جلوی مغازش ریخته بود. مرد ساده دل فکر کرد که بادمجان سیاه همان گیلاس است که تا اینقدر بزرگ شده. تصمیم گرفت مسیرش را ادامه بدهد و از شهر بیرون رود که یک لحظه با خودش گفت هرچه باد بگذار این بار گنده‌اش را بخرم ببینم این بار چه طعمی دارد. با این فکر 2 بادمجان خرید. در گوشه ای از شهر نشست و بادمجان را به دست گرفت و گاز زد. نه شیرین بود و نه آبدار نه خوشمزه. بادمجان خام طعم خیلی ناخوشایندی برای او داشت. به همین خاطر نتوانست آن را قورت بدهد. از شدت عصبانیت بادمجانها را از دهانش به بیرون پرتاب کرد و گفت مرد شورت رو ببره که هرچی گنده تر میشی بدتر میشی. از آن روزگار به بعد هر وقت بخواهیم بگوییم که با بالا رفتن سنت به جای بهتر شدن بدتر شده ای، میگویی مرد شورت رو ببری که هرچی گنده تر میشی بدتر میشی. حکایت ضرب‌المثل اهل بخیه هست. در گذشته پالاندوزی پیر در شهری زندگی می کرد. وی بسیار کار می کرد اما نمی توانست پول زیادی به دست آورد و از این بابت غمگین بود و قصه می خورد. روزی از روزها بازرگانی از شهر دور به خانه پالاندوز آمد و از او خواست تا برای الاغش پالانی نو بدوزد. همچنین برای دیگر الاغان و قاطرانش هم پالان‌های نو می‌خواست. پالاندوز از اینکه مشتری خوبی گیرش آمده بود خوشحال شد و مشغول دوختن پالان‌ها شد. پس از اینکه همه پالان‌ها را دوخت، بازرگان پولی افزون بر دستمزدش به او داد و به پالاندوز گفت که پادشاه مسابقه‌ای برای دوزندگان برگزار خواهد کرد و می‌خواهد کسی را از میان آنها برگزیند. پس اگر کسی را می‌شناسی به او خبر بده و بگو فلان روز در دربار آماده باشد. پالاندوز به فکر فرو رفت و پس از چند روز بار سفر بست تا به سمت دربار پادشاه به راه افتاد و پس از چند روز در روز مسابقه به دربار رسید. در دربار خیاطان زیادی از شهرهای مختلف گرد آمده بودند. هر کدام از خیاطان به ترتیب نزد پادشاه می رفتند و نمونه کارهای خود را به پادشاه نشان می دادند تا پادشاه بهترین آنها را برگزیند. سپس نوبت به پالاندوز رسید و پالاندوز به محضر پادشاه حاضر شد. پادشاه و درباریان وقتی پالاندوز و پالانهایی که در دستش بود را دیدند بسیار تعجب کردند. پادشاه ابتدا با دیدن این صحنه بسیار خشمگین شد و گمان برد که وی قصد توهین به او را داشته است، اما هنگامی که از او سوالاتی پرسید دانست که از روی سادگی به آنجا آمده است. برای همین خشمش را فرو برد و گفت
ما از دوزندگان لباس دعوت کرده ایم تا از بین آنها کسی را برای دوختن لباسهایمان برگزینیم. اکنون تو اینجا چه کار میکنی؟ پالاندوز گفت همه ما سوزنی در دست میگیریم و به پارچه‌ای بخیه میزنیم. حال یکی به پارچه‌ای ظریف بخیه میزند و یکی چون من به پارچه زبر و خشن، ولی در اصل همه ما اهل بخیه هستیم. ممنون که تا پایان ویدیو همراه من بودید. امیدوارم از شنیدن این داستان ها لذت برده باشید. خوشحال میشم کانال منو سابسکرایب کنید، این ویدیو رو لایک کنید. خدا یار نگهدارتون.